چه وضعیتی هستی؟ گفتم که الان قضیه زندگی رو تعریف کنیم که چه اتفاقی براتون افتاد؟ والا ما شوهرم رفت خونه رو بعد شخصی رو می ساختیم بتیل خواستم خومه نخواست خب کار چی چطور من قضیه پیش نمیدونستیم خب یه بتیل برداشتم زمه در بعد وقتی از آشنایم رفتم من پیدا شدم خب الان دو روز من کو اینا هم بتیل کو هم نیستم چه بدون نمت کنم الان دو روز دیگه نمت اثر وزن مشخصه یعنی وزن خوب بوده بعد هم بعد نرید خوب ببینید بعد بدم خیلی زندگی عادی بی دست مدام میرسید خب خیلی ایسا هم کنم حالا بتیل من خواستم مثلا انجام بهتون سر میزنم نگران نباشید یه دنیا معلوم با اختیار به دست من در نکنم متوجه گفتم شده جان محسا سلام. سلام خوبی؟ قربانت. کار ساختن خونه تموم آبی؟ نه حالا پایتری درستش کنی؟ حالا زود میزنم خانه بگویم سنگل سنگینه. مثلا اندیشه بله شما با خیلی هر سه سلطانه یه تیجیری ها بوسرشم حالا ما با یه نفر صحبت چرم دیوش یکی معرفی چه خیره ایتره بهتون کمک کنه. دست در نکنه نه نمیخوام زانی جوان دوباره میام هنر پیدا کنن چیشی گل نه نمیخواد دست در نکنه نه گون خودش خیره ایتره کمکت کنه. یا زنگش بزن. دست در نکنه حالا خون کارش کنه نه تا زنگش بزنیم شاید بتره کمکت کنه. گناه داره نی بچی علی رو. نه دست در نکنه نه خود بکشی کنم برای برش رو یه نه تا یه زنگش بزنیم. حالا تا دو سوز دیگه آسان بعد یه جای زبان برش رو ایرا جایی نیست که بچه ها بتون بمونن باید نه حالا یه جا ایمونی تا حد سزار بعد من به جای چرای کنم و تی برم کاری کنم چرای کنم برم داخل حالا بیا باش یه تماسی بگیر باش یه تماس جرام باش صحبت کن دست در نکنه نه مشکل وش بکو بین و تیگو چه الو جانم الو الو جانم سلام سلامتی بفرمایید ممنون سلامت خاصه یه چی شما الان معرفی چه سی دو خیره نیترین کمک کنین چی یه دو تا بچه دارم برداشتیمشون زیمه در الا زانه هارم سی شو گام ایترین کمک میکنین در خدمتتونم چش دست در آدرس رو بفرستید من شماره من میام خدمت دست در نکنه باش چش اختیار داری ها دم باید پوش برو بازی کن مامان حالا مهندس گفت میاد کمک گفت میام سامن میایم نره جایی مامان بشیم میری بازی چه سیفه ننیدانه برشت امید برید تمام دو تا سوپ ایرانی کنیم بریم دوستاش داری؟ نباید پوش
پیانو باید چیزی درختان همه سازی درخت خوشم چی کنی؟ چی درست کنی؟ خانه؟ باید؟ باید؟ ستا خونه با درست کنی؟ برم بشمارمش نه آشغال هست سنگ فقط هست یا الله. سلام خانم خوبی؟ خسته نباشی. سلام دخترم خوبی؟ سلامتی یا الله. یا الله یا الله یا الله. یا الله یا الله. خوش شدی؟ سلام خوبی؟ خوبی شما؟ خسته نباشی. وقتتون بخیر باشه. زنگ زدیم من خدمتتون در چه وضعیتی هستیم؟ گفتم که الان قضیه زندگیتون رو تعریف کنم که چه اتفاقی براتون افتاد. والا ما شوهرم رحمت خدا رو بعدی خسیرم میساختیم به تیر خواستم خومه نخواستم خب کاری چی چردم ازیتی چردم چی خب یه به تیر برداشتم زمه در هر چند تا از آشنایم رفتم اومد پیدا شد خب الان دو روز اومم کو اینا هم بچه کو همچون نیستم چون بدون نمتی کنم الان دو روز ایران هم هیچ اثر وزن مشخصه یعنی وزن خوب بوده وزن هم بد نبی خوب نبی ولی بد بدم نبی خیلی زندگی عادی بی دست مدرن میرسی خب خیلی ایسا هم کنم نمتی کنم ولی بچه من ترسن شده همه میترسی بیا خب بعد حالا بودم خدمتتون که این کسی دوستی آشنایی نداشتی تو شب بگی پیشه؟ رفتی من یه شب پیشه چه دوستا بودیم پیدا پیدا کردن دوباره فرار شناسه کردن شد خاطر بودیم بعد تمام یعنی وسایلتون از هیچیشو نیبردی؟ نه خب فرار شد خب نه یعنی میگم نذاشتن چیزیشو بیاری؟ نه من زندگی کردم کلبه کرانو چیزی رو پیدا شد رو واسه فرار شد یعنی دیشب همینجا خوابیدین؟ و از نترسیدین از این بچه هم میترسن خودت نترسیدین؟ خودت چه ترسید خب باش من حالا چیز کاری که میتونم براتون انجام بدم این هستش که فعلا موقت بریم خونه خودمون من اونجا وای نمیستم بعد شما من خودم 2 تا بچه دارم یه دختر یه پسر دارم بعد ممنونتم بعد شما وایسین تا من یه خونه کرایه کنم براتون بعد که 10 روز خونه رو خونه ما باشیم تا یه خونه براتون کرایه نه دست در نکنه خونه خودتون چه برای یه جایی صورت داشته آشنا و چی برام یه چند روزی رو بخوام کار بلدم حیاتی برام اونم بازم چی برام کاری کنم برای چرای کنم خب باش دیگه من یه رفیق دارم یه تقریبا یه باغ مانندی هست یه کلبه هم داخلشه بذار من شما بزنم ببینم میتونیم 8-10 روز به ما جا بده الو سلام آقای جاوید خوبین؟ خسته نباشید مهندس جان من شرمنده‌ام خوبی سلامتی؟ قربونت عزیز مهندس جاوید جان میگم من یه مشکلی برام پیش اومده یه خانواده هستم نیاز به کمک دارم نیاز مبرم دارم به کمک شما اگه اون باغتون رو داری که من یه 10 روز 15 روز این خانم و 2 تا بچه‌شو اونجا اسکان بدم تا یه خونه براش شروع کنم دست در نکنه نه میگم که اگه
کارگاهت هم اونجاست خب داخل باغتون تا من برم اونجا این خانواده رو بالاخره ببرم اونجا. دست در نکن، خبرشو بهم بده. ممنونتم، علی یارتون، خداحافظ. اینا مرد شریفی هستش، بسیار بسیار مرد محترمی هستش. حالا هر کاری هر کاری که از دستم بر بیاد براتون انجام میدم، خلاص نگران نباشید. از طرز حرف زدنتون، از طرز شعور و معرفتت آدم بدی نیستی. بعد آدم به خدمتت. حالا بالاخره یه اتفاقا میفته خانم. اسمتون چی؟ ساده است. حالا بالاخره من در خدمتتونم. حالا شما یه کاری کنید، شما وسایلتون جمع کنید. بالاخره اگه اونجا هم جور نشد من خودم میبرم خونه خودم. حتی زن بچه‌م میبرم خونه باباش، یا میبرم خونه بابا خودم. وسایلتون جمع کنید. بله. الان خودش باز زنگ بزنید یا زنگ جانم مهندس جاوید. جانم قربونه برم. من زنگی زدم گفت برام بستم دارم میرم دیگه گفتم برگرد رو باز کن چون یعنی من یه دنیا ممنونتم به خدا. جبران کنم برات تو شادیات، جبران کنم. دست در نکنه، من الان میبرمشون اونجا. دست در نکنه. بگو الان مهندس میارشون. ممنونتم علی یاره. خدا بخوایم بغلش کنم. بچه چند سالشه پسره؟ 9 سال. دختره چند سالشه؟ 2 سال. 2 سال و 9 سال. پسر 9 سال 2 سال. باش.
اینجا همه امکانات داره خب به خلاف مهندس‌داری تو همه چیز داره یخچال داره همه چیز داره فقط اینا باید خودتون دوستان نداره آقای نوروزی خوبی؟ یا چه خبر؟ آقای نوروزی دوستان نداره آقای داوده؟ آقای داوده هم گفت اینجا دوستان نداره اصلا که اینجا باشن بالاخره اگه تونستی که براشون یه خونه همینجا همین مهندس‌داری خودش هم یا فردا پس فردا میگه چی میگه شما تشریف بگیرید دست ندارید شما دست ندارید حالا دست ندارید خودشون دوباره میسن و خودم میگم من بهشون خر میزنم بعد که میام مهندس گفت فردا یا پس فردا میام هر وقت اومد من خودم میام خونش ما داخل عزیزم ما داخل باشه نه ما رفیقم ما داخل قربان بذار خودم ببرم قربان بعد تراکتور که میده تراکتور رو هم کمک کنید سم بزن خودش میره دست دارم ممنون خدا بچه خوبه لباستون؟ آره میگه آره باحال بود عزیزم یه بوس بده آمو عزیزم من خودم اینجا بهتون سر میزنم نگران نباشید خداحافظ حالا فردا فردا مهندس جاویدان هم میام خدمت اختیار من گرفته بودم برای بچه ها یادم برد اینا برای اسمش یادم برد ایلما خانم